سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد دمنوش‌هایی صحبت بکنیم که مورد توجه کارشناسان قرار گرفته که تأثیر بسزایی در کوچک شدن پروستات داره. این امر بسیار قابل درکه که افزایش و مصرف منظم میوه‌ها و سبزیجات با فواید ضد سرطانی قابل توجه میباشد. عصاره برگ هیبیسکوس یک گیاه با ویژگی سودمنده که در آفریقا، سودان و تایوان شرقی کشت میشه. به طور معمول کاسبرگ گلگ به صورت معمول حلقه‌ای شکله که از این گیاه در تولید نوشیدنی‌ها، مربا و ژلاتین گیاهی استفاده میشه. با این حال برگ هیبیسکوس کاربردهای بسیار دیگری در آفریقا هم داره. در میان کاربردهای مغذی از برگ این گیاه در تهیه سوپ و سس هم استفاده میشه. علاوه بر این بسیاری از کاربردهای دارویی این گیاه در سراسر جهان شناخته شده. در طب گیاهی عامیانه آن برای درمان فشار خون بالا، تب اختلالات کبدی و برای اثرگذاری تعدیل کننده سیستم ایمنی بدن هم استفاده میشه. عصاره گل‌های خشک شده هیبیسکوس به دلیل محتوای بالای مواد پولوفنول‌ها به عنوان یک درمان کننده مؤثر در برابر سرطان خون و سرطان معده استفاده میشه. مطالعات قبلی نشان دادند که برگ‌های هیبیسکوس دارای اثرات کاهش دهنده قند خونه، همینطور باعث کاهش چربی، آنتی اکسیدان و اثرات مشابه استروژنی هم میباشه. مطالعات اخیر نشان میده هیبیسکوس یا چای قرمز یک گیاه دارویی مغذی جالب با فعالیت‌های دارویی متعدده و عصاره برگ این گیاه پتانسیل توسعه به عنوان یک عامل شیمی درمانی رو هم داراست. همینطور در مطالعات خاصیت ضد سرطانی آپوستوز ناشی از طریق مسیرهای درونی و بیرونی در سلولهای سرطان پروستات انسانی هم انجام شد. اخیراً مکانیسم‌های مولکولی درگیر در فعالیت ضد سرطانی پروستات این گیاه مورد توجه محققان قرار گرفت و مطالعه‌ای با هدف بررسی پتانسیل ضد تهاجمی هیبیسکوس انجام شد. مطالعات قبلی بر روی عملکرد هیبیسکوس عمدتاً بر روی فعالیت‌های آنتی اکسیدانی و الغای آپوستوز اون متمرکز شده بود، در حالی که اثر هیبیسکوس یا چای قرمز بر متاستاز و تهاجم به سلول‌های توموری به وضوح مشخص نشده بود. از آنجایی که متاستاز و تهاجم به سلولهای سرطان به شدت با تخریب چسبندگی بین سلولی و تحرک سلولی مرتبطه، این مطالعه اثرات چای قرمز بر فعالیت‌های عوامل فرایند این گیاه رو بر روی سلولهای کارسیوم غدد لنفاوی پروستات رو بررسی کرد. در واقع سلولهای کارسینوم غدد لنفاوی پروستات یک رده سلولی پاسخ دهنده به آندروژن هستند. برای کشف مکانیسم اساسی این فرایند و تأثیر هیبیسکوس در تهاجم به سلولهای سرطانی در شرایط آزمایشگاهی تحت مطالعه قرار گرفت. این تحقیق همچنین اثر هیبیسکوس در توقف رشد سلولهای تومور زنوگراف رو هم نشان داد. کارشناسان برای انجام این تحقیق عصاره گل‌های خشک شده هیبیسکوس را تهیه کردند. ابتدا 100 گرم از عصاره گل‌های خشک شده چای قرمز رو با آب داغ 95 درجه سانتیگراد به مدت 2 ساعت در آب خیس و عصاره خیس شده هیبیسکوس تحت خلا در دمای 85 درجه سانتیگراد تبخیر شد. محلول به دست آمده فیلتر شد و سپس فرایند لیوفیلیز یعنی خشک کردن انجمادی رو انجام دادند که در نتیجه تقریباً 26 گرم هیبیسکوس به دست آمد و قبل از استفاده این عصاره رو در دمای 20 درجه سانتیگراد نگهداری کردند. آزمایش نشان داد که عصاره اتانولی برگ‌های خشک شده تشکیل دهنده افلاتوکسین رو کاهش میده و دارای یک اثر بازدارنده در شرایط آزمایشگاهی علیه برخی از قارچ‌ها هم میباشد. مطالعات بر حیوانات آزمایشگاهی ثابت کرد که عصاره گل‌های خشک شده هیبیسکوس و برگ‌های این گیاه باعث کاهش قابل توجه تعداد اسپرم اپیدمی، تحریف بافتی لوله‌ای، اختلال در سازماندهی طبیعی اپیتلیار بیضه و متلاشی شدن سلولهای اسپرم می شدند.
محققان فرض کردند که این اثرات مربوط به تداخل اسپرماتونژ که توسط عصاره هیبیسکوس انجام شده ناشی از یک عمل استروژنی است که در اثر فعالیت عصاره این گیاه رخ داده. علاوه بر این بسیاری از تحقیقات نشان داده که عصاره هیبیسکوس به عنوان یک آنتی اکسیدان ضد چربی خون و عامل ضد سرطان هم عمل میکنه. طبق اطلاعات محققان این اولین گزارشی است که فعالیت ضد تهاجمی برگ عصاره هیبیسکوس را در تاثیرگذاری بر سرطان پروستات مشاهده کردند. دمنوش بعدی زنجبیل به طور گسترده به عنوان ادویه در غذاها و نوشیدنی‌ها در سراسر جهان مصرف میشه. زنجبیل یک منبع عالی از چندین فنول زیست‌فعالی است، از جمله ترکیبات تند غیر فرار مانند جینجرول ها، پارادول ها و شوگاول ها هست. برای نشان دادن فعالیت های ضد التهابی، آنتی اکسیدانی و ضد تکثیر گیاهی شناخته شده است که نشان دهنده نقش امیدوار کننده اون به عنوان یک عامل پیشگیری از درد شیمی درمانی هم محسوب میشه. عصاره زنجبیل اثرات قابل توجه مهار کننده رشد و الغای مرگ در طیفی از سلول‌های سرطانی پروستات رو داره. مطالعات جامع تایید کردند که عصاره زنجبیل باعث اختلال در پیشرفت چرخه سلولی، اختلال در ظرفیت تولید مث، تعدیل چرخه سلولی و مولکول‌های تنظیم کننده آپوستوز و الغای آپوستوز مبتنی بر کاسپاز با واسطه میتوکندری در سلول‌های سرطان پروستات انسانی می باشد. قابل توجه است که مصرف روزانه تنها 100 میلی گرم عصاره زنجبیل بر رشد و پیشرفت بیگانه گرافت‌های سرطانی رو بافت تومور از موش‌های تحت درمان با عصاره زنجبیل در کاهش شاخص تکثیر و آپوستوز گسترده رو نشان داد که با روش‌های ایمونوبلاد و ایمونوهیستوشیمی مشخص شدند. مهمتر از همه عصاره زنجبیل هیچ تأثیر سمی قابل مشخصی در بافت‌های عادی و سلول‌های سالم نداشته. این اولین گزارشی است که این موضوع را نشان می‌دهد که عصاره زنجبیل هیچ سمیت قابل تشخیصی در بافت‌های عادی و مغز استخوان نداشته و در نتیجه تأثیر عصاره زنجبیل میتونه باعث مرگ سلول‌های سرطانی پروستات بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در قسمت زیر بنویسید و به یاد داشته باشید گزینه زنگوله را هم فعال کنید تا اولین کسی باشید از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.